باز هم زبانی از مادر افغانستان. یادش بخیر روزهایی که بچه هایم میخندیدن. آن روز گذشت. همین الان گریه بچه هایم میشنوم و صدای بوم ها. خدای من چه کار به حق تو نکردم که همین الان دارم صدای گریه بچه هایم را میشنوم و این آثار دارد خراب می شود. خدایا من به شما توهین کردم یا بچه هایم همین الان یا بچه هایم همین الان کار نخوام. همین الان نگاه کن، دستهایم وطنم خونالود شده. هر روز به یاد آن روز